نگردین در آداب خدا خواهد انشاءالله. آداب منه آداب عزیزانی من این ضد بی آدابی است. آداب گفته ترتیب، انتظام، رفتار، گفتار، معامله خوب آداب میگن. پیغمبری بزرگان محمد صلی الله علیه و سلم میدانید خدا در قرآن مدحش میکنه. سوره قلم است میدانید. امروز ما شما تمام کتابت بچی میکنیم با قلم میکنیم. طوری می قلم گفتا که من شاه جهانم، قلم کش را به مقصدش میرسانم. یا نمی همه مقصد همی قلم خدا آفرید میگد. خدا را امرش کرد گفت قلم، گفت نویس. گفت چی نویسم ای خدا؟ گفت از میگفت از پیدایشی گفت آدم تا خاتم همه چیزا را نویس. گفت من گفت سرکف نیستم، سر ندارم. خدا میگد امرش کرد میگد سرش کفید. گفت یکم چی نویسم؟ یکم گفت بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله نویس. گفت 700 سالنده زیب و زینت داده تمامش کرد. 700 سالنده عزیزان من. همین نام بسم الله الرحمن الرحیم نام شیرینی که در زبان الله هست عزیزان من. همین نام 700 سالنده نویس عزیزی من. ببینید کسی که میگه بسم الله از ته دل میگویی. از شاعر میگه با بسم الله خدایا تیز کن تیغی زبانم را. خداوندا با بسم الله زبان ما چرخ دار مثل چرخای امروز دنیا میگد. با رحمان و رحیم من نصرت کریم گردان بیانم را. خدا رحمان هستی، رحیم هستی. آنچه که با مردم نصیحت میکنم بیان قریب نزدیک در دلش نقشش ده که تا ای که گوش کنه او از راه بد گرده. عزیزان من دیدین همین قرآن ده عزیزان من سوره قلم است. آیت 4 ده الله محمد امر کرده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انک لعلی خلق عظیم صدق الله العظیم. راست گفت خدای بزرگ. خدا میگه ای محمد این که به درستی من تو را در بهترین خلق آفریدم. بهترین خلق محمد علیه السلام الله آفریدگی این. خود محمد سوال دادن که ای محمد جان این قدر زیباگی، این قدر معامله خوب، این قدر رفتار و گفتاری خوب از کجا یاد گرفتی؟ پیغمبر خودش در زبان مبارکش گفت ادبنی ربی فاحسن تأدیبی. گفت من خدام ادب داد. گفت و بهترین ادب دادم. گفت بین بهترین ادب وقتی که محمد در کوچه ها میگشت ولی ما شما در کوچه کروتاری میگردی. در کوچه خدا خواهد انشاءالله گوی بلد نایت اکلا دمگگی گذاشتگی موی سفید آقا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفتن زاونت میگیره. اونجا کی رفته سه چیلا رفته ساده. همین اخلاقی محمدیه. در تاریخ محمد یگان کسی نبود که میگد از محمد پیشتر سلام گوید. من آداب محمد علیه السلام دائم پیش اول سلام میگفت. اول سلام ثم کلام میگه حدیثی پیغمبره. اول میگه سلام تو میگه بعد گپ زن. خود شما پیش های چیه میکنن؟ نه سلام. اقلا پریویت گفتن نمیارزی. اما روس نگشتگی اقلا پریویت نمیگوی باید. همین روسا رو بیا خرکترشن میشناسه نمیشناسه پریویت میگه یا نمی پریویت میگه. ما خدا خواهد این از ما است. ما مسلمان ها باید که ابتدا سلام کنیم. پیغمبری بزرگوار جبرائیل امین هر باره که حکم خدا را می آورد اول می گفتش الاول الله سبحانه و تعالی یقرأک السلام. ای محمد اول خدا با تو سلام گفت بعدی سلام قال فلانم فلانم فلان حکما را برای تو حکم کرد. بین برای چی گفت که محمد ادب من است که از خدا یاد گرفتم. عایشه مادام نه سوال کردن صحابه ها همین خلق محمد ابگو چی کل بود؟ همین خوننده گفتن خلقه که خلق القرآنی.
گفتن خلق محمد خلق قرآنی بود. عزیزان من چنان در خاندان میگه معامله میکرد که همه زنهاشو راحت میکردن. گفت لوز شیرین داشت، گفت یگان کسی خفه نمیکرد محمد علیه السلام، یگان کسی گپی بد نمیزد، حقارت نمیکرد. عزیزان من امروز چی؟ امروز تمامی کل گپی ما و شما فقط حقارت خلاص یا نمی ای خدا نمیترسی. همین اخلاق محمدی صلی الله علیه وسلم، همین اخلاق محمد که فقط از دهن نجاست ریزه. نسبت جورت، نسبت برادرت، نسبت همسایت، نسبت هم محلگیت. باور میکنه بچه ها همسینف هسته. من چند جانا شایشتگی هستم، یا دیگرش مادرش حقارت میکنن. همین اخلاق محمدیه. کسی که حقارت کننده است و منافقه. منافقا 4 علامت داره. یکتاش وقتا که میگه جنجال کند حقارت میکند. این علامتی چی است؟ منافقی است، علامت دروغی است. عزیزان من محمد هم خیلی بود. محمد دشمنای کشندش هم معامله خوب میکرد. یه روز در حجره سعادت شیشتگی بود پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بینین یک آدم اومد میگه دایم محمد حقارت میکرد، دایم گپای بدش میزد. وقتی که خانه محمد مهمان شد پیغمبر صلی الله علیه وسلم میگه چیکارش کرد؟ با یک مهمانی خوب قبولش کرد، بالای کولپچه شلوندش، ناز و نعمت موند. با یک نوازش مهربانی میگه از خانه شو گسیرش کرد. بعد میگه عایشه مادر ما گفتن که یا رسول الله من همین آدم میدونم که دشمن شما است، فقط شما را دشمنی میکند، فقط شما را برای نیست کردن حرکت میکند. شما گفتن این چه خیلی معامله خوب کردی. پیغمبر گفتن که اینی بعثتو لاتمم مکارم الاخلاق. ای گفت عایشه من خدا پیغمبر کرد برای چی؟ مکمل کردن خلقهای مردم ها، اخلاق مردم ها تا که مکمل کنم من پیغمبر کرد. این عزیزی من از ما شما دشمنی که خری هستم اون من گم نمیزنی. امروز خدا خواهد اکا بدادر، اپچه بخور، همسایه به همسایه، خیش به خیش یا نسمی. این کجا شد اخلاق محمدی؟ کجا شد؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دائم چی بود؟ انشاءالله مهربان بود، دائم انشاءالله خدا خواهد مشفق بود، دائم معامله های خوب میکرد نسبت حتی که کافرها، نسبت بدین ها که در اون قوم یهودا زندگی میکرد، نصاراها زندگی میکرد، با هوای ها معامله خوب میکرد. میگه کاری است که میگه صدقه جاریه ثوابش انسان مردم رسیده میشد. یک تاش فرزند صالح عزیزی من، صالح شه که نماز خونشه، خدا گوشه، خدا جوشه، انشاءالله اتت خدا خود راضی میشه. کسی که پیغمبری بزرگوار گفت کسی که پدر و مادرش مردگی است اگر دعا نکند و آخ میشود. شما 5 وقت نماز خوان، در 5 وقت نماز که دعا کن، شاید الله رحم کنه شو خدا خواهد انشاءالله. وقتی که نماز خون نشیده کی دعا میکنه خدا خواهد؟ که در 1 سال 1 بار که خدا خواهد ملکه میکنی که یک بچه تا خطه میکنی که یک دختر تا شمیتی بعد اتت بیادت میزنه و یک ملا میاری خدا خواهد میگه که یک تا ختم بچ یک شما میشانه شد چی باشه. مقصدت همینه. اگر تو میخواستی که پدر تا دوست داری نماز میخوندی انشاءالله خدا خواهد. یکی دیگرش خدا خواست صدقات جاریه، علمی که مونده برفتین مردم فایده برد، بعد مردنت ثوابش رسیده مثل انشاءالله خدا خواهد. عزیزی من از خدا بترس. پدر مادر تکن میگد در خراسان میگد یک جوان عرق خورده 6 داد میگد، میدین عرق خورده 6 داد میگد. یک کس اومد گفت که میگد پدر در چاه غلطیده مرد. در جوابش گفت که شعری نرم میمرد. بین شعری نرم میمرد گفت ناانصاف نمیشه داخل بوده پدر مادر تقوی کنی. نه گفت تو برای گرش کن. میگه انسان ها جوانان میگه 2 چیز میکند خراب، های و هوس و شراب.
های حواسی بیزه بودو این عرقخوری هات تونه خراب میکنه عاقبت پدرت پدر نمیکنی. امروز از دست گریبانی پدرت قپیده ساده عرق خورم پلم یافته ته من عرق میخورم ناانصاف. ای خدا نمیترسی خدا خواهد انشاءالله. من عاقبت عرقخوریات، من عاقبت بینمازیات، پدر قدر نداره، مادر قدر نداره، خواهر قدر ندارد، اما قدر ندارد، همسایه قدر ندارد. ما چی امروز؟ ما از عرقخور گریزیم، از زناگر گریزیم، ای آدم کش گریزیم، ای تروریست گریزیم و کی میفهمونه؟ کی برای مبارزه میبره؟ ای به نماز گریزیم. یکی در کار نیست، اینش در کار نیست. چون محمد نگفت که به من کافرها در کار نیست، فقط مسلمان ها در کار است. حالی که او وقت هیچ کس نبود، یک تا دین برای خودش اومداد. 3 سال صحابه ها از ترس کافرها را دین خفیه تلقین کردن. 3 سال. بین محمد حرکت میکرد، هر 10 خواب نرفت، حتی خواب بود نگرد در خوابش بین. در کلپه پیچیدگی بود. سوره مدثر خدا گفت یا ایها المدثر قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر. ای محمد گفت ای جات خیز، گفت جای خواب نیست، خیز گفت مردم ترسون، گفت مردم گفت مردم فهم، گفت مردم دعوت که، گفت قم فانذر و ربک فکبر. خدا تا بزرگ بودنش اعلان که مردم دا بگو. و ثیابک فطهر، این لباسکات تازه که این نجاست پاک کنک انشاءالله. فقط بین محمد علیه السلام نیکی دعوت محمد بچه بود بلافت شیرین بود. سوره مسد خون، من سوره مسد از تبت گفتگی سوره است. همین تبت نمیدانی ابو لهب در حقش نازل شدگی است. ابو لهب پیغمبر وقتی که آیتی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انذر عشیرتک الاقربین نازل شد، ای محمد خویشاوندان خود ترسون، بالای صفا بور من بگدو تمام قبیله های عرب فریاد کرد، بیا گفت ای قریشی ها، ای نجی ها، محمد بیا. همش اومدن میگه ابو لهب ملعونم بود. ابو لهب ملعون. گفتی چی میگفت آشد؟ گفت ای مردم من بگم که در عقیب همین که دشمن ها هستن شما باور میکنه؟ گفتن آره باور میکنیم. برای چی؟ چون که در حیاتت گپ دروغ زدگی نیستی. گفت تو در حیاتت گفت گپ دروغ نزده، در حیاتت گپ دروغ زدگی نیستی. گفت ما همه گپ تا باور میکنیم. امروز ما شما گپ دروغ نزدیم تولیه، هیچ کس گپ دروغ نزده، همه ارگینه راست گفت یا نمی. امروز بالکل دروغ چیشیده با یا نشید می نشید که اثباتت کردیم خدا خواهد انشاءالله. امروز باید روایت یافتیم که اگر آدم ها گپی راست نیاورد بعد دروغ میگن. این هزیلامی است. اکثر آدم دروغ. از خدا نمیترسی. الکذاب لا امتی. پیغمبر گفت دروغگوی امتی من نیست. امتی محمد که نشیدین نماز خونید بیکاره، این خیر احسانت بیکاره، همش قبولت نمیکنه. بزرگان میگن که در دعا شو میگن الله بندم گوه، محمد صلی الله علیه وسلم امتم گوه. دعا میکنه. امتت که نگفت فایدهش نیست. همه شرمندگی ها از دروغ است. چراغی راستان دایم فروغ است. در این دنیا دارد این قدر خجالت، چی باشد هجرتی روز قیامت. ولی پگر روز قیامت باید چیکار میکنی؟ با این دروغات اینجا مثال جورت فهم میکنی، اثبات میشه. ای خجالت میگه زمین نکفید که درو. امروز اتا تفن داری، اپا تفن داری، میگوی باید اثبات کردم میتیمت. من شنیده از آدم ها عرض دارن خدا خواهد. من یک ماه 2 ماه بعد راستی میدهی تو نمی راستی رفتی یکم زن تا عبیشت میکنی، وعده میکنی خدا خواهد زنک جان همه برفتم شما به نون نمیمونم، به پول نمیمونم. شما همه شرایطاتم مسکوت که کلم میتیم. خدا خواهد ماه میشه تلفنش نمیکنی یا نمی
درست نیست می ماه میشه تلفنش نمیکنی، ماه میشه پولش نمیپرسونی، نه که لبافتیک نمیپرسونی، باید تا لبافتیک داری. اخلاق زده به شرم و به حیا و 10 بار میپرسی هر روز. نه عزیزی من همینجا اومد اخلاقات. بعض زن داری با پناش میکنی، اونجا با بچه دار تمای، اینجا اخلاقات با چی اومدن لگه من زن ندارم. زن نیست، هیچ کس نیست، یا خلاصتای با کس پاسپورت نه پیچت نمیزده که با شرط اگر پسر باید یا جنه نه تو یا خلاصتای زینا کنی آسون. بدبخت دیده ساده ای کارا را با خودش اومده، بچه ها خودش نقل داره. بعد بچه ها تا پرتستا اومده، دخترها تا پرتافتا اومده ساده. من از یک چیز میترسم از خدا که انشاءالله خدا خواهد 10 سال بعد مبادا بچه رفتم خواهرش کتی خوام نرود. ای خدا بترس، نیسته ما خونت نه ترس ای زنت. گو ایرکوتس کوچه گاگارین اولیسا گاگارین دام پت نست تام جیویت نستین که umějestám děvška. بچه جان با شرطی کلوشه من مرمم همون برفتی همون خدا خواهد خوارک تیام و خوارد میشه که مبادا زنا نکنی که در بلای خدا مونم. آفتی الله از خدا میترسم. گو و خدا خواهد تو زنتی چید نمیکنه تره. من از اینجا شبه میبرم که 10 سال 15 سال بعد دهشت ها با وجود این بخوار خواه رفته نمیدونی عرشی اعلا میارزه. خدا خودش از زنا بیزاره. با خدا خواهد انشاءالله این زنا را با خدا خواهد با برپا که با خواهری خودش. از خدا بترس انشاءالله. خدا خواهد انشاءالله از خدا بترس. خدا خواهد اخلاق محمد برای خودت چیکار کن وظیفه کرده بگی عزیزی من. رسول الله میگه در زیر درخت خواب بود. این زیر درخت نخواب بود. یک میگه آمد یک آدم میگه در دست شمشیر. پیغمبر علیه السلام میگفت که اکن محمد من ترا میکشم. ترا کی خلاص میکنه کنی بگو کی میکند خلاص؟ من اجل تا که در دستی من است، من شمشیر من ترا میکشم. محمد یک جواب گفت الله گفت من خلاص میکنم. با مجرد نام الله شنیدن میگه شمشیر دستش غلطید. همه خدا میترسن. من میگه شمشیر گفت تو محمد صلی الله علیه و سلم گفت اکن گفت بچم گفت من تو را کشم تا کی خلاص نکنم. خب ایستاد تان گفت که الله گفت بچم من شمشیر تگی برم این کار دیگه نکن. بین معامله رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه میگه یک جوان میگه از کدام مملکت اومد در دست شمشیر اومد گفت که سر محمد میگیرم محمد میکشم. یک بار حضرت عمر که تیرو پرو زد میگه حضرت عمر که تیرو پرو زد میگه حضرت عمر بعد دیگه چست پاس تلاش کرده میگه برداشت زدش دست و پاش بست و مسجد بوده موندش. والله علم نماز پیشین بود. پیغمبر علیه السلام میگه اومد دید که در یک برجک یک آدم دست و پاش بستگی است. گفت این چی گپ است؟ گفتن محمد این شما برای کشتن اومده است ما همین حالت نگرفتارش کردیم. دست و پاش کشوی گفت کشایدنش. افقاتش داده می نگفت. گفتن نداده میشه. دویده بره خونه مانده شیره گفت. همون شیره بیاره گفت اول خرومش گفت. بین اخلاقه. شیره آورده خروندنش. شکمکش زیر که گفت بچم برا من بدکارم نیست تا هم بنده خداست. دیگه سوسته برفت تو گفت که ای محمد تو دینت بر حقه لا اله الا الله محمد رسول الله گفت ایمان آورد. عزیزی من بین اخلاقه. محمد علیه السلام 3 روز شداد مردن شد. 3 روز همه صحابه در ماتم بود چون که گم کردن محمد این گم کردن دنیا بود. عزیزانی من حضرت ابوبکر صدیق نزد عایشه دختر شد زنی مبارکی رسول الله اومد گفت ای عایشه یک کاری محمد گو که فقط محمد خودش میکرد هیچ کس نمیمون. گفت پدر گفت نمیتونی. گفت میتونم. گفت دختر جان گفت در بازار مدینه گفت یک یهودی کمپیر از چشماش کور محمد علیه السلام هر روز افقاد کرده بوده شکمش سیر میکرد. گفت ابوبکر میگه افقاد کرد
از همون کمپی رفت 3 روز گذشتگی بود میگه تمام جاش افلاس هیچ کس نگاهش نکرد تمامی وجودش میگه تازه کرد بعد میگه چیش تو بعد گفت که افکارت دادش گفت من میشناسی گفت نمیشناسم تو کی هستی من همه آدمی هستم که هر روز تند افکار می آوردم گفت وای تو نیستی وای بوی خوش داشت محمد علیه السلام بوی خوش داشت وای گفت اوقات با من ملایم کرده نداد تو ملایم کرده ندادی وای کی بود وای گفت محمد بود صلی الله علیه و سلم گفت کجاست گفت 3 روز شد وفات کرد کمپین مگه داد گفت ای الله گفت کاش که من در زندگیش میدونستم و در پیشش ایمان می آوردم که همون محمد بود که شب و روز خدمت من کرد بین نگفت یهودی اگیش نگیم را بین محمد علیه السلام بین رفتار گفتار امروز ما چی رفتار داریم امروز ما چی گفتار داریم عزیزی من یک بار فکر که یک بار اندیشه کنیم